عرض سلام و ادب به همه بینندگان عزیز کانال پژوهشی انالیسیس آکادمی تیوی. من محسن مرادی هستم، مدرس 15 سال دوره‌های آکادمی تحلیلی آماری ایران. تو دوره‌های حضوری در خدمتتون بودم. این بار تصویری به همراه خانم دکتر آیدا میرالموسی خدمتتون رسیدم برای یک ویدیوی بسیار مهم. امروز ما میخوایم بریم سراغ یک تحلیل مشکلدار توی پژوهش‌های ایران، یعنی تحلیل میانجی. متاسفانه استفاده از رویکردهای قدیمی توی این نوع تحلیل باعث شده که توی پایان نامه‌ها، رساله‌ها و مقاله‌های مختلف اشتباهات فاحشی رخ بده. برای همین تصمیم گرفتم این جلسه از کلاس SEM رو که در حقیقت الان به پایان رسیده رو برای همه پژوهشگران آماده بکنم. 2 قسمت داره این آموزش. بخش اول اون اختصاص داره به تحلیل میانجی در نرم افزارهایی که رویکردشون نسل اول معادلات ساختاریه، یعنی کوواریانس بیس ها، CB ها. دومین فیلم هم که حتما باید بخش اول فیلم رو، یعنی اشتباهات فاحش تو این حوزه رو ببینید، ویدیوی اول نگاه کرده بشه، بررسی بشه، تمرین بشه، بعد بیاید سراغ ویدیوی دوم. اون اختصاص داره به VB واریانس محورها یا حداقل مربعات جزئی PLS. حتم دارم اگر ویدیو رو کامل ببینید، سعی کنید اشتباهاتی که دیگران انجام میدن رو شما انجام ندید. هم مقدمات و مفاهیم توش وجود داره، هم در واقع اشتباهات به مرور گفته شده چطور رفع بشه، فرمول ها، توضیحات، در نهایت اجرا در نرم افزار و تحلیل و تفسیرها. یعنی یک مجموعه پکیج کامله، میتونید یاد بگیرید، هم در حوزه کوواریانس بیس ها، هم تو حوزه واریانس بیس ها. خب بیشتر از این دیگه وقت رو نمیگیرم، با هم بریم ببینیم داستانمون از چه قراره. خب عزیزانم، ابتدا من یه مقدمه ای رو میگم که بیام این مفهوم رو با نکات ریز اون که عمدتاً نکاتی هستن که انتقادی هستند، یعنی مبنای این آموزش رو تشکیل میدن. این آموزش بر اساس یک مسئله اومده و برای عزیزان ایجاد شده و اون مسئله چیزی نیست جز اشتباهات فاحشی که در تحلیل‌های پیشرفته این چنینی وجود داره. بنابراین قدم به قدم ابتدا با هم جلو میریم، این مباحث مقدماتی رو جا میندازیم و بعد میریم سراغ تحلیل‌های اصلی و اجرای اون توی نرم افزار. من 2 تا تعریف نوشتن برای متغیر میانجی یا اصطلاحاً مدییتور وریبل. نوشتم متغیری است که تأثیر، خوب به کلمات دقت بکنید، متغیری است که تأثیر متغیر مستقل به وابسته را منوط به خود میکنند. پس چیزای مهم تو این تعریف اینه که اولا متغیره، پس بخش متغیرها و اون آموزش متغیرها و نکاتی که تو کلاس گفتیم تماما براش صادقه. اینکه انواعش، کمی، کیفی، برونزا، درونزا، همه نکات رو باید در نظر بگیرید. اما داره میخواد تأثیر متغیر مستقل بر وابسته را منوط به خودش بکنه. پس نقشی در کجا داره؟ در مدل داره. این تعریف این رو داره میگه و چون بحث مدل اینجا وجود داره باید به این نکته هم دقت بکنیم که روابط ما اینجا از نوع روابط علی هستش یا اصطلاحاً تأثیر سنج. پس تو تعریف اول این چند نکته رو باید دقت بکنیم. تعریف دوم که من همیشه تو کلاس ها هم میگم
متغیری است که در یک مدل مفهومی. پس صحبت اینه که در یک مدل مفهومی باز داره میگه متغیره، باز داره میگه در مدل مفهومی نقش داره، نقش در مدل مفهومی. و اینجا دو تا نکته مهم: متغیری است که در یک مدل مفهومی با روابط علی، می نویسم، تمام یا بخشی از اثر متغیر مستقل بر وابسته را از خود عبور می دهد. تمام یا بخشی. من اون کدهای مهم رو از تعاریف برداشتم. حالا دو تا تعریف داریم، بر اساس این دو تا تعریف میخوایم مباحث رو باز بکنیم. میرم سراغ نکته یک. نکته یک داره به ما چی میگه؟ اول میرم سر این که آقا این متغیره. قبلا متغیر رو تعریف کردیم. متغیر موجودیتی است که تغییر میکنه و مقادیر مختلفی را طلب میکند. حالا چرا این نکات مهمن؟ چون متاسفانه میبینی طرف نوشته مثلا تأثیر X بر Y، کاری نداریم چیه، با نقش میانجیگر مثلا مدیریت برند. عزیز دل من، مدیریت برند قبلا گفتیم یک فراینده، یک متغیر نیست. این چه اشتباه فاحشی که خیلی ها انجام میدن. یعنی در همون نقطه ابتدایی الف ماجرا کار رو اشتباه میرن جلو. پس این نادرسته. این نمیتونه نقش میانجی داشته باشه، چون اساسا این متغیر نیست. متغیر موجودیتی که تغییر میکنه. فیلم آموزشی کاملا براش گذاشتیم، میتونیم بهش مقدار بگیم کم، متوسط، زیاد. مثلا فرض کنید اعتماد یک متغیره، میتونیم بهش مقدار بدیم، بگیم اعتماد کم، اعتماد متوسط، اعتماد مثلا زیاد. ولی مدیریت برند کم که نداریم. مدیریت برند یک فرایند شامل یک سری مراحل. پس نکته یک داره یکی از اون کدای ما رو جواب میده. این اشتباه رو نکنید. نکته دوم اینجا داخل تمام تعاریف نوشتیم در واقع در مدل مفهومی، مدلی که از دل ادبیات و چارچوب نظری ما که زیر مجموعه اون هست استخراج میشه و در کلاس این کار رو کردیم. مثلا از 30 تا 40 تا مقاله اومدیم و یک مدل رو تدوین کردیم. در مدل مفهومی نقش یا نقشی را به عهده دارد. خب باز بعضیا میگن میدونیم، ولی اشتباهات از همینجا درست میشه که نرفتن و دقیق ندیدند اون 6 نقش سنتی که متغیرها میتونن داشته باشن: مستقل، وابسته، میانجی، تعدیلگر، کنترل، مداخله‌گر. اگر میخواید اینا درست یاد بگیرید، آموزش متغیرهای نوع 1، نوع 2 تا آموزش 1 ساعته توی سایت هست. توی کلاس ها هم که برای 150-60 نفر عزیزمون همیشه مفصل توضیح دادیم. خب این 6 نقش ما بلدش هستیم، ولی متاسفانه باز توی سری کارا دیده میشه که افرادی که مبتدیان، تازه کارن، بین مدییتور یعنی میانجی ها، نقش میانجی، و مودریتور
یعنی نقش تعدیلگر که اون هم یک متغیره. اینا رو با هم اشتباه میگیرن. خب برای اینکه یادآوری بشه من یک تصویر رو میارم اینجا دوستان ببینن. این تصویر میتونه گویا باشه، به یاد ما بیاره از توی اون آموزش که مدییتور یا مدییشن شکلش به این صورته. الان فرض بکنید این متغیر استرس مثلا شغلیه X که داره تأثیر میگذاره بر Y. حالا Y چیه؟ مثلا فرسودگی شغلی. اما چی اینجا نقش میانجی داره؟ این مثلث رو خوب ببینید. یعنی X داره بر Y تأثیر میذاره، اما متغیری که بهش میگن میانجی داره تأثیر X بر Y رو نگاه بکنید به صورت غیر مستقیم از خودش عبور میده. چقدرشو تحلیل خواهیم کرد، یا تمامشو یا بخشی از اون رو، باز طبق نکته‌ای که اینجا داشتیم و دوباره بهش برمیگردیم. من بخوام مثال بزنم، مثلا حمایت فرض کنید که اجتماعی تو اون سازمان نقش یک متغیر میانجیه. من نمیتونم از خودم اینا رو بیارم باید برای اونها ادبیات باشه. یعنی برای این فرضیه باید ادبیات باشه X بر Y، برای این فرضیه باید ادبیات باشه، برای این فرضیه هم باید ادبیات باشه. یعنی باید 3 تا مقاله باشن که این 3 تا فرضیه رو دارن حمایت میکنن حداقل، و بعد بگیم که ما متغیر میانجی داریم. تفاوتش با تعدیلگر چیه؟ تعدیلگر رو قبلا مفصل تدریس کردیم و انواع تحلیل های پیچیده اون رو دیدیم. تعدیلگر داره بر رابطه دو متغیر تأثیر میگذاره. نگاه کنید، یک متغیر مستقل داریم، تصور بکنید مثل استرس رو من میذارم اینجا، استرس شغلی، و اینم فرسودگی شغلی. اما این بار چی داره رو این تأثیر میگذاره؟ به عنوان تعدیلگر بر رابطه این دوتا، مثلا تصور بکنید جنسیت داره این رابطه رو تقویت و تضعیف میکنه، بالا و پایین میکنه، تغییر میده. مثلا تجربه کاری، باز همه اینا بر اساس ادبیات. پس از نظر شکلی دقت بکنید، ما الان داریم راجع به چی صحبت میکنیم؟ داریم میریم سمت مدییتور. مودریتور رو قبلا بحثش رو کردیم، پس نقش رو درست در نظر بگیرید. نکته سوم، متاسفانه بر اساس، ما همیشه این مشکل رو داریم، بر اساس منابع نادرست فارسی، حالا این منابع کتاب های روش پژوهش قدیمی هستن، رساله ها هستن، همین الان مقالات رو سرچ بکنید منم براتون میارم، هستن که اساساً میانجی را درست تعریف نمی کند. یعنی چی؟ یعنی شما تصور بکنید، برای که جا بیفته مفهوم دارم میگم خدمتتون، شما تصور بکنید که یک متغیری داریم به اسم متغیر مستقل ماست، X ماست، به اسم کیفیت آموزش. من الان دارم این آموزش رو اجرا میکنم، کیفیت این آموزش به عنوان متغیر مستقل داره تأثیر میگذاره بر Y مهارت پژوهشی شما. پس این متغیر مستقل ما و این متغیر وابسته ما هست.
میبینیم توی کتاب ها، توی مقاله ها، توی رساله ها که وقتی یه متغیری بین این دوتا قرار میگیره، الان کیفیت آموزش رو داریم، یه متغیری بینشون قرار گرفته M، و بعد اون داره تأثیر میذاره بر مهارت پژوهشی. به غلط متاسفانه این رو میانجی تعریف میکنن. این میانجی نیست. دقت بکنید، این میانجی نیست. بعضیا میگن نه ما این کار رو نمی کنیم، رعایت میکنیم. خوب دقت بکنید، تا زمانی که از دل ادبیات فرضیه‌ای نباشه که مستقیم تأثیر این بر این رو نشون بده، نمیتونه علاقه نقش میانجی داشته باشه و تحلیل میانجی براش بزنیم. پس حتما باید ادبیات بیاد و کیفیت در حقیقت آموزش بر مهارت پژوهشی براش یک فرضیه تعریف بشه. اون موقع این شکل رو میتونیم به عنوان تحلیل میانجی بگیریم. ممکن شما بگید نه ما رعایت کردیم. من همین الان سرچ میکنم با کلمه میانجی توی مقاله ها، اولین مقاله که اومد براتون شکلش رو میذارم. اجازه بدید این رو پاک بکنم. من اولین مقاله رو بدون اینکه اسمی چیزی بیارم ازش، مدلش رو میارم اینجا. خوب نگاه بکنید، ایشون لااقل 200 تا اشتباه کرده ولی این مقاله چاپ شده. متغیرهای ما رو میبینیم که برداشته کامپیوت کرده. تو کلاس قبلا گفتیم، خدمت شما عرض بکنم، مدل رو از اون حالتی که بعد SEM داشته باشه خارج کرده، هیچ کدوم از تستا رو نزده و الی آخر. با هیچ کدوم از اینا کاری نداریم که از 0 تا 100 این کار غلطه، ولی متاسفانه چاپ شده. فاجعه اینه که اومده و توی کار ذکر کرده این متغیر میانجی منه و براش تحلیل زده، صرفا به خاطر اینکه بین این متغیرهای مستقل، یعنی این متغیر مستقل x1 این متغیر x2، باز دارم میگم کل کار رو اشتباه انجام داده، کل کار. ولی فاجعه تحلیل پیشرفته میانجیه. خب الان چه وقت میتونست این تمایل به خرید آنی تحلیل میانجی باشه؟ وقتی که از این به این ما یک فرضیه داشتیم. البته نه که برداریم خودمون رسم بکنیم، ما باید از دل ادبیات بریم، از دل مقالات معتبره در واقع ایندکس شده تو نمایه شده توی پایگاه های معتبر استنادی بریم و پیدا بکنیم شخصیت تأثیر میذاره بر خرید آتی. باز میتونیم بگیم تمایل به خرید، خیر، هنوزم میانجی نیست. اگر از این هم در واقع مسیر مستقیم بود، اون موقع میتونستیم بگیم که آها تمایل به خرید میتونه در واقع نقش میانجی میتواند داشته باشد تو تحلیلا. یعنی مسیر اول x به y رو داریم، ببینید x1 به y، بعد مسیر مستقیم دوباره x2 به y و بعد از طریق این متغیر. بخوام درست‌تر بگم، حتما باید این مثلث ایجاد بشه. نگاه بکنید، من مثال بالا رو بر این اساس قرار دادم. کیفیت آموزش مستقل ماست x، مهارت y وابسته است. پس از این به بعد این مسیر مستقل به وابسته میگیم بهش مسیر مستقیم. مسیر مستقیم یا اصطلاحاً direct. حالا بعداً به تأثیرات که رسیدیم direct effect هستش. از این ور اگه نگاه بکنیم، یه فرضیه علی اومده داخل علاقه، اسمش رو میذاریم A. یه فرضیه هم از علاقه یعنی متغیر میانجی ما اومده داخل متغیر وابسته، بهش میگیم B. این مسیری که میبینید که از این به بعد A ضرب در B نشونش میدیم، بهش میگیم مسیر غیر مستقیم.
این ای ضرب در بی یعنی مجموع، یا بهتر بگیم تعامل این دوتا. غیر مستقیم یا indirect. خوب دقت بکنید، من برای دیرکت فعلا اسمی نگذاشتم. خیلیا اسم مثلا سی رو میذارن اینجا، من فعلا اسمی نمیذارم چون بر اساس تحلیل ها نامگذاری تفاوت میکنه. فعلا شما به این دو نام بشناسید، یعنی بدونید در نهایت یک مثلث باید تشکیل بشه. این مثلث یه مجموع اثراتی داره، یه توتالی داره که تشکیل شده از مسیر مستقیم به اضافه مسیر چی؟ غیر مستقیم. یعنی این مجموعاً مثلث رو میسازه، مسیر مستقیم به اضافه مسیر غیر مستقیم، مسیر توتال یا کل رو برای ما ایجاد میکنه. نکته بعدی که بسیار مهمه و باید یادش بگیریم اینه که خب اصلا چرا ما داریم میانجی داخل مدلمون قرار میدیم، اون رو تحلیل میکنیم، به چه دلیل هست؟ من یه خورده میرم پایین تر و توضیح میدم به عنوان نکته چهارم. نکته چهارم اینه که متغیرهایی مثل متغیر میانجی و تعدیلگر و کنترل، قبلا تو کلاس ها گفتیم این متغیرهایی هستن که باعث میشن پدیده ها، یا بهتر بگیم مدل که ماکتی از واقعیت داره، واقعیت رو نشون میده، از اون شکل ساده و تقلیل گرایانه خودش خارج بشه. پس مدل که ماکت یا نمونه ای از واقعیت، از شکل ساده و در حقیقت تقلیل گرایانه خارج شود و به واقعیت نزدیک شود. چون داریم یه پدیده رو در حقیقت تبیین میکنیم دیگه، و به واقعیت پدیده نزدیک شود. شما تصور بکنید اون کجا که ما یک متغیری داشتیم، میرم بالاتر، یه متغیری داشتیم مثل کیفیت آموزش بر مهارت و نمیتونستیم پدیده رو درست تبیین بکنیم به خاطر اینکه خیلی از عوامل دیگه تأثیر دارن این وسط و نقشای مختلف میگیرن، مثل فرض کنید علاقه، مثل هوش، مثل در واقع سن، مثل تجربه پژوهشی. خب اینا هر کدوم وقتی بیان داخل مدل میتونن مدل رو نزدیکتر بکنن به واقعیت، تا اینکه بگیم کیفیت آموزش که بالا بره مثلا مهارت پژوهشی هم بالا میره. این در مورد همه پدیده ها هستش. شما فرض بکنید که مثلا میگید در اقتصاد اگر تقاضا بالا برود مثلا تورمم بالا میره. خب اگر انقدر ساده بود اقتصاد میشد اینا رو کنترل کرد، ولی بی نهایت متغیر دیگه در نقش‌های مختلف هستن که ما باید اونها رو در داخل یک مدل که تبیین کننده واقعیت قرار بدیم، ماکتی از واقعیت قرار بدیم تا بتونیم واقعیت رو درست ارزیابی و آزمون و در واقع تبیین بکنیم. پس متغیرهایی مثل متغیرهای میانجی، تعدیلگر و کنترل متغیرهایی هستند که واقعیت رو بهتر نشون میدن. مورد بعدی این که اقبال ژورنال ها به این نوع کارها بیشتره، یعنی مدل هایی که بسیار ساده اند تا مدل هایی که دارای متغیرها با نقش های مختلفه. از نظر پارادایمیک هم توی کلاس گفتیم با اومدن این نوع از متغیرها پارادایم ما از پارادایم های پوزیتیویستی صرف یک گام فراتر میره و میشه پست پوزیتیویست. حالا نمیخوام وارد مباحث
فلسفه علم بشم، چون اینا رو قبلا داخل کلاس ها گفتیم. اوکی، این نکته 4. اما نکته 5 که خیلی اشتباه میشه در این نکته اینه که روش نگارش فرضیات رو بگیم چجوریه. متاسفانه با ارجاع به گفته های اساتیدی که احیانا منابعشون بسیار قدیمیه یا کتاب های قدیمی، ما اینجا مشکل فراوانی داریم. روش نگارش فرضیات میانجی. اگر شما در نظر بگیرید مثلا همین مدلی که این بالا هست رو من بذارم پایین، اول طریق اشتباهش رو بگم. به اشتباه میان اینجوری می نویسن، میخوان فرضیه رو بنویسن. مثلا این کیفیت آموزش بر مهارت پژوهشی و اینم میانجی به این شکل می نویسن کیفیت. این اشتباهه که دارم میگم. کیفیت آموزش با نقش میانجیگر علاقه بر مهارت پژوهشی تأثیر میگذارد. یا حالا جمله بندیش یه مقداری ممکنه فرق داشته باشه، مثلا کیفیت آموزش بر علاقه با نقش میانجیگر بر مهارت با نقش میانجیگر علاقه تأثیر میگذارد. به هر حال هر سه تا متغیر، یعنی 1 میانجیگر 2 و 3 رو میارن داخل یه فرضیه. این نوع فرضیه نویسی کاملا نادرسته. قبلا از آدمای مختلف مثل تامسون، مثل میلر، کتابای روش تحقیقشون مشهوره، مثل نیومن، مثل کلین، تو کتاباشون همه نوشته شده که وقتی میخواید یک فرضیه بنویسید، هر فرضیه باید با یک آزمون معناداری پاسخ داده بشه. یعنی چی؟ یعنی یه دونه سیگ یا یه دونه تی ولیو باید بیاد جواب این فرضیه رو بده. آیا اینطوریه؟ خیر. چرا اینجوری نیست؟ چون وقتی مدل رو رام میکنیم میبینیم این مسیر 1 سیگ یا معناداری داره، این مسیر همینطور، این مسیر هم همینطور. پس 3 تا آزمون معناداری دارن تکلیف این وضعیت رو مشخص میکنن. پس ما نمیتونیم اینها رو در یک فرضیه بیاریم. یک اشتباه فاحشه. بله، در نهایت ما داریم میانجی رو تحلیل میکنیم، ولی نباید اون رو در یک فرضیه بنویسیم. حالا سوال میشه چجوری پس فرضیه‌اش رو بنویسیم؟ هر فلش یه فرضیه است. یعنی اینجا ما 3 تا فرضیه داریم. شما خیلی عادی مثل قبل کیفیت آموزش بر چی؟ بر علاقه تأثیر میگذارد. این یه دونه. دومی کیفیت آموزش بر مهارت تأثیر میگذارد. و سومی اینه که علاقه بر مهارت تأثیر میگذارد. میبینید؟ بر این اساس، این شکل، بر این اساس این مثلث ما 3 تا فرضیه نوشتیم، چون 3 تا سیگ داره. من نمیتونم هر 3 اینا رو بگنجونم در یک فرضیه. از نظر نگارش فرضیه این کار غلطه، چون هر فرضیه گفتیم با یک آزمون معناداری باید پاسخ داده بشه. ولی این اشتباه فاحشیه که توی ایران انجام میشه. بر اساس همین بخش من نکته 6 و نکته آخر رو میگم و میریم سراغ تحلیل ها. نکته آخر اینه که ما فرضیاتمون رو پس بر اساس هر فلش می نویسیم، ولی نکته 6 به ما میگه که تحلیل میانجی
یعنی تحلیلی که ما در آخر باید بگیم این متغیر آیا میانجی است یا نیست. گفتیم ما میخوایم به این برسیم. و اگر میانجی است، یعنی اگر جواب بالاخره یکی از این جواب است دیگه، یا بله است یا خیره. اگه جواب خیره که هیچ، میانجی نیست. ولی اگر جواب بله است، طبق تعریف گفتیم متغیر میانجی تمام یا بخشی از اثر متغیر مستقل بر وابسته رو منوط به خودش میکنه. بنابراین اگر تمام اثر رو منوط به خودش کرد، این میانجی اسمش میانجی در واقع کامله، فول. اگر بخشی از اون رو از خودش عبور داد، این میانجی در واقع پارشل یا جزئی گفته میشه. پس خوب دقت بکنید. تحلیل میانجی این که قراره بگیم این متغیر، این علاقه یا هر چیز دیگه دنبال اینه که بگه میانجی است یا نیست، و اگر است آیا این میانجی کامله یا میانجی جزئیه. خوب دقت کنید، باید پایان پژوهش انجام شود. همیشه اینو تو کلاس ها میگیم. یعنی تصور بکنید این فصل 4 که ما با هم نوشتیم، یا این مقاله‌ای که تو کلاس SEM با هم قدم به قدم جلو رفتیم، نگاه بکنیدش. مقاله رو نگاه بکنید، این ته مقاله است. یعنی دیگه آخرشه که معلوم شده کدوم فرضیات تایید رد شده، تفسیر اونها کلمه به کلمه نوشتیم، برای هر در واقع معادله باز کردیم. وقتی همه اینا تموم میشه، تازه تیتری میخوره به اسم تحلیل میانجی، و ما اینجا تازه میایم ببینیم آیا اون متغیرها میانجی بوده اند. اگه بوده اند میانجی جزئیه یا میانجی کامله، یا اصلا میانجی نیست. خیلی این نکته رو دقت بکنید. برمیگرده به نکته 5. بریم سراغ تحلیل های میانجی. بعد از گفتن این مقدمه‌ای که بسیار مهم بود، حالا میخوایم بریم سراغ انواع تحلیل متغیر میانجی. خوب تو کلاس های SEM که روش شناسی تحقیق رو باز میکنیم، همه عزیزان به خاطر دارن که گام در حقیقت 4 روش شناسی ما که اینجا دارید ملاحظش میکنید، جایی بود که ما میخواستیم از بین انواع SEM ببینیم باید کوواریانس بیس رو انتخاب بکنیم یا واریانس بیس. 6 تا پیش شرط بود که یکی یکی در مورد همه اینا توضیح دادیم. داستان اینه که در انواع تحلیل میانجی 2 نوع اصلی بیشتر از همه استفاده میشه. یعنی تا 94-5% تحلیل ها این 2 نوع اصلی هستن. البته انواع دیگه هم وجود داره که بهشون اشاره میکنم. نوع اول در واقع مناسب چیه؟ مناسب مدل هایی است که با نسل اول SEM یعنی CB ها، کوواریانس بیس ها، کوواریانس محورها اجرا می شود. یعنی اول از همه شما باید برید داخل تحلیل ها رو انجام بدید و مشخص بشه اول تحلیل شما با کدوم دسته هستش. مورد دوم مناسب چی؟ مدل هایی است که با نسل دوم SEM، یعنی واریانس بیس ها، واریانس محورها، یا PLS SEM، یا حداقل مربعات جزئی اجرا می شود. خب عزیزان میدونن نرم افزارهای این حوزه مثلا لیزرل هست، ایموس هست،
ام پلاس هست، الان تو کلاس ام پلاس رو آموختن، یا حتی اسمارت پیلس 4 به بعد از برخی آپدیت های جلوتر به بعد کوواریانس محورها رو هم آورده. واریانس بیس ها خب مشهورترینش همین اسمارت پیلس هست و البته با نرم افزارهایی مثل آر هم میشه حداقل مربعات جزئی ران کرد. خب پس دو دسته رو من تقسیم بندی کردم. تحلیل میانجی که مناسب کوواریانس محور هاست. حالا چرا مناسب ایناست؟ چون همین پیش شرط ها براش وجود داره. مثلا دارم میگم پیش شرط انعکاسی بودن وجود داره، پیش شرط نرمال بودن وجود داره. خب وقتی میبینیم بسیاری از پیش شرط های کوواریانس بیس ها رو داره، بنابراین میذاریم این رو دسته یک و دومی مناسب واریانس محور هاست که اون هم در واقع بر اساس همیش پیش 6 تا پیش شرط هست، منتها بهشون حساسیت نداره، یعنی به حجم نمونه بالا حساسیت نداره، به شکل توزیع، تعداد شاخص ها و الی آخر که قبلا توضیح دادیم. خب من اول درباره دسته اول صحبت میکنم و بر این اساس میرم جلو. شما فعلا با دسته دوم کاری نداشته باشید، این رو در ویدیوی دوم مشاهده میکنید. البته باید مقدمه‌ای که گفتم رو بهش تسلط داشته باشید. ویدیوی دوم رو به هیچ وجه بدون دیدن و مطالعه و تمرین ویدیوی اول نگاه نکنید. میرم سراغ تحلیل میانجی. برای مدل هایی که با CB، حالا هر نرم افزاریش، اجرا شدند. اگه حفظ نکنن بچه ها، ایموس بلد باشن، این آموزش براشون کافیه. لیزرل بلد باشن کافیه. PLS 4 که کوواریانس بیس آورده بلد باشن کافیه. ام پلاس کافیه، هیچ فرقی نمیکنه. یعنی اینجا اصلا بحث نرم افزار نیست، یک الگوریتمی رو بهتون میگم و توضیح میدم چجوری باید اجراش بکنیم. پس تحلیل میانجی برای مدل هایی که با CB ها اجرا شدن، یعنی نرم افزارها لیزرل، ایموس همین جور باید اجرا بکنید، EQS همین جور باید اجرا بکنید، ام پلاس همین جوری باید اجرا بکنید و CB چه نرم افزاری، نرم افزار PLS یا اسمارت PLS هم باز باید همین جور اجرا بکنید که خدمتتون میگم. خب من میخوام از چی کمک بگیرم؟ دقت بکنید. متاسفانه عزیزان، موضوعی که میگم بسیار مهمه. اولین بار سال 2013 تو یکی از دوره ها و کلاس های حضوری من تحلیل میانجی گذاشتم و یه عده کپی کردن تو کتابا و تو سایتاشون بردن و به افرادی که من میگفتم استناد داده بودن. من میگفتم از فلان مقاله این رو برداشت کردم، اما نگاه نمی کردن که چجوری جدول بندی شده، شکل کشیده شده، الگوریتم کشیده شده. اینا رو ما درست میکردیم و به افرادی که من نام می بردم اینا استناد می دادن، نه به خود ما. شکلی هست توی سایت باز برای تحلیل میانجی، اون شکل رو تا سایت، چون دیگه واقعا تعدادش از حد گذشته، رساله، هر چی که تصور بکنید برداشتن کپی کردن، سال 2015 توی سایت گذاشتن و تو سایت های خودشون یه مدت که حتی زحمت ترسیم شکل رو هم به خودشون نمیدادن و ازشون میپرسید آقا این رو برای استناد برای چی نمیدید؟ میگفتن این مال هیره، این مال رینگله، این مال فلان کس. من میخوام قشنگ مقاله مربوطه رو نشون بدم، بعد روش خودم رو هم نشون میدم و روش خودم رو که دارم میگم یعنی برداشته شده از کل مقاله و ادبیات، اما پکیجینگ، مرحله بندیش، ایجاد الگوی ساختاریش در واقع مال خودمون هستش. خدمتون تو این دسته معروف ترین روشی که کار میشه عزیزان، روش دیوید بارون، یا بهتره بگم بارون و همکار اون کنیه. اما کاری که اینا کردن بسیار
قدیمی، مال سال 1986. اصلا بذارید مقاله رو نشون بدم، بعدن دوباره نیان بگن این روش بارون انکنی بوده. من مقاله رو نشون میدم. خب این مقاله دارید میبینید، این مقاله هستش که بارون و کنی نوشتن. اینجا قشنگ قابل مشاهده است، سالش قابل مشاهده است. مقاله با هم میریم پایین، بارون و کنی، مقاله‌ای که داریم میبینیمش. خب صحبت کردن هدف از تحلیل میانجی و غیره. میریم جلو. این که روش اینتراکشن هستش که قبلا صحبت کردیم، تدریسش کردیم توی کلاس ها. میریم پایینتر در مورد میانجی. اینجا داره در مورد متغیر میانجی، همین صحبت هایی که ما کردیم. آقا دقت داشته باشید که مسیر مستقیم، مسیر غیر مستقیم، متغیر مستقل، وابسته، میانجی، اینکه به چه چیزی میانجی نمیگن، اینا رو در واقع باز نکرده، یه شکل کشیده گفته این میانجی. به هر حال میرم پایینتر، مقاله رو ببینید، ملاحظاتی که هستش، داره صحبت میکنه درباره مسیرها و حالتهای مختلف. ببینید شما اینجا جدولی چیزی میبینید، فرمولایی داریم مشاهده میکنیم. من پایینتر میرم، مثلا باز داره در مورد یه مثال صحبت میکنه و بعد حالا داره میگه میانجی و تعدیلگر با هم. میرم پایینتر، این کل مقاله بود. یعنی چند تا کیس مختلف رو، چند تا حالت رو نگاه بکنید چیده. کیس 4، کیس 3، کیس 2 دارید میبینید. خب حالا این مقاله خونده شده، پکیج بندی شده، جدول بندی شده، توسعه داده شده با نظریات جدید، مرتب بروز شده. ولی وقتی من تدریس میکنم میره تو کتاب، میره تو رساله، بعد میگن بارون و کنی این رو گفته. اب نداره به نویسنده هم استناد داده بشه، ولی اون چیزی که دیده میشه، ببینید آیا شباهت به این داره و بعد بر اساسش بریم جلو. دست دوم من به همین صورت دقیقاً من برمیگردم توی فضای اصلی. اول من نامگذاری در این روش رو یادتون میدم و بعد با یه الگوریتم بسیار ساده که گفتم شروع و بیسش این مقاله است و بعد مقالات متعدد تا امروز هی اینو تکمیل و توسعه کرده و در نهایت اون رو به یک جدول رسوندم، به راحتی شما میتونید تحلیلتون رو انجام بدید. اگه نگاه بکنید، من توی این شکل بالایی میانجی رو حذف کردم. اینجا میانجی حذف شده، خودم حذفش کردم. یعنی علاقه اینجا بوده، اینجا میانجی حضور داره. اول دارم توی شکل راحت آموزش میدم، بعد مدل رو پیچیده تر میکنیم. ببینید اول اینجا میانجی حضور داره، این علاقه است دیگه. شما میدونید میانجی باید هم مسیر مستقیم هم غیر مستقیم رو داشته باشه، اما اینجا میانجی حذف شده. از این به بعد به مدلی که میانجی را در آن عمدنا، حالا توضیح میدم چرا، میانجی را در آن حذف کرده ایم به صورت عمدی، میگیم چی؟ میگیم زیرو اوردر مدل. یعنی مدل در سطح 0. این اسم رو روش میذاریم، زیرو اوردر مدل. پس زمانیه که ما عمدن به دلیلی که خواهیم گفت میانجی رو توش حذف کردیم. این هم که مدل اصلیه، مدل مفهومی اصلی که میانجی توش حضور داره دیگه. طریقه نوشتن فرضیات هم دیدیم که برای هر فلش بود. خب اول از همه گفتم باید نامگذاری این مسیرها رو یاد بگیریم. این متغیر مستقله، این متغیر وابسته است، این مسیر اصلی ماست که میانجی تو اون حذف شده. از این به بعد اسم این سیه.
بله، همه بپرسن این چیه؟ مسیر مستقیمه. مستقیم از مستقل به وابسته. ولی تو این نوع آموزش، یعنی توی روش باراننکنی، اسم این مسیر مستقیم بدون حضور میانجی رو میذاریم سی. خب اگه متغیر میانجی اومد چی؟ اون موقع از این سیه یه مقداری کم شده. چرا؟ گفتم برای اینکه اینو درک بکنید، فرض کنید یک مثلا لوله آبیه، اینجا آب داره از یک نقطه به نقطه دیگه منتقل میشه، یه فشاری داره مثلا از این نقطه به این نقطه. شما حالا میگید من میخوام یک لوله فرعی بزنم، این لوله اصلی. شما میگید من میخوام یه لوله فرعی بزنم که از این لوله فرعی هم آب بیاد و بعد منتقل بشه. خب چه اتفاقی میفته؟ اتفاقی که میفته فشار آب توی این لوله اصلی کم میشه دیگه، به اندازه قبل، به اندازه سی نیست. واسه همین اینجا رو ما اسمشو سی نمیذاریم، اسمشو میذاریم سی پریم. گفتم این مثال لوله آب، لوله کشی رو اگه تو ذهنتون تصور بکنید راحت میتونید درک بکنید چرا این سی شده سی پریم. اگه از نظر علمی بگیم، لحظه اول، یعنی قبل از اینکه اصلا میانجی حضور داشته باشه ما اینجوری تصورش بکنیم، یه تأثیری داشته کیفیت روی مهارت میگذاشته. هر چقدر مثلا تو ذهنتون تصور بکنید، بالاخره این بتا دیگه، میدونید اسم اصلیش بتا، ضریب مسیر. مثلا چقدر؟ فرض کنید 8. خب وقتی علاقه اضافه میشه دیگه این 8 نیستش، مثلا معلوم نیست، مثلا شاید بشه 6، بسته به اون متغیر است. 0.2 چی شده؟ 0.2 از طریق این مسیر غیر مستقیم داره میره و منتقل میشه، یعنی همین مسیر A ضرب در B که قبلا دیدیم غیر مستقیم. اگه نمیدونم اینجا بشه مثلا چه میدونم 3، خب اول چقدر بوده؟ 8، 5 داره از این مسیر غیر مستقیم عبور میکنه. البته میگم این مدل ساده است، وقتی مدل تو در تو میشه انقدر ساده نیست که کم بکنی بقیهش رو بفهمی. برای یه مدل ساده سه متغیره میشه این رو اینجوری در نظر گرفت. فقط من الان میخوام بدونید که C با سپرین یکی نیستش. C تأثیر اولیه از متغیر مستقل ما به وابسته بوده بدون حضور میانجی. میانجی رو گذاشتیم، انگار یه لوله فرعی نصب کردیم. خب فشار آب مگه کم نمیشه؟ داره از لوله فرعی هم آب میره. چقدر فشار کم میشه؟ به اندازه فشاری که میره توی لوله فرعی. اینجوری تصور بکنید میانجی رو راحت میتونید درک بکنید. خب من بقیه نامگذاری رو برم. پس بزرگواران، C مسیر مستقیم، البته تو مدل در سطح 0. سپرین یا سپرین مسیر مستقیم در چی؟ در مدل اصلیه، مدل با حضور میانجی یا مدل اصلی میشه دیگه. اینا چی؟ اینا نه همون A و B، یعنی A و B که قبلا هم گفتیم اگر در هم ضرب بشون اسمشون indirect effect هستش یا مسیر غیر مستقیم. اونایی که خیلی از ماجرا پرت باشن، SEM و اینا رو نخونده باشن، میگن این A و B و C چیه؟ همون بتا هاست، یادمون نره. بتاست که ضریب مسیر یا شدت اثر بین متغیرهای مکنونه. یادتون نرید سراغ سوالات به اشتباه بارای عاملی. گفتم تحقیق تمام شده، تکلیف فرضیات چی رد شده، یعنی مدل اندازه‌گیری، ساختاری، اینا همه تمام شده.
مقاله به انتها رسیده. اگر میانجی داشته باشی تحلیل میانجی داری، اگه تعدیلگر داشته باشی تحلیل تعدیلگر داری، اگر متغیر کنترل داشته باشی تحلیل کنترل داری و اینها به مقاله تو ارزش میدن و باعث میشه که در واقع احتمال چاپ اون رو بالا ببرن. خب این از نامگذاری. پس من میتونم نامگذاری ها رو بفهمم. فقط یه نگاه دوباره میکنم. پس گفته که این مدل در سطح صفر A ضرب در B مسیر غیر مستقیم، بین C و سپرین هم فرق هست. حالا من یه الگویی که از اون مقاله برداشتم رو براتون میارم با صفحه‌ای که منبع هست و خود جدول. به راحتی قدم به قدم همه میتونن این کار رو انجام بدن. با چه نرم افزاری فرقی نداره. کسی که ساده ترین مدل رو با لیزرل میتونه ران کنه، یا با ایموس یا با EQS یا با امپلاس یا PLS، هیچ فرقی نمیکنه. ساده ترین مدل یعنی همون چیزایی که در کلاس ها توضیح دادیم. اگه میتونی اونا رو ران بکنی، آره. یه موقع یه نفر میگه میشه این دستور این رو برای من بفرستید. این دیگه اوج بچه ها، اوج حفظ کردن و اوج میخوام بی‌دقتی و الی آخره. دستور نمیخواد که وقتی یه نفر میتونی یه مدل رو ران، وقتی اینو میتونی ران بکنی، شما اینو تو کلاس ران کردی و اینو نمیتونی ران بکنی، نمیتونی میانجی رو ازش حذف بکنی. چرا نمیتونی؟ فقط درس رو باید خوب درک بکنیم. من دارم قطعه قطعه میگم که همه عزیزان درست درکش بکنن، حفظ نکنیم تو رو خدا. اوکی، میرم سراغ بخش. عزیزانم اینم الگوریتمیام پایین تر اینجا براتون پیست میکنم، با دقت براتون ترسیم شده، جدولی هم که باید رسم شده. بفرمایید. خب آیا این مقاله باروننکنیه؟ آیا این جدول باروننکنیه؟ مشکل ما همینه. وقتی یه نمودار، یه الگو غیره رو میذاریم، دلشون نمیاد به ایرانیه در واقع بیان و استناد بدن. خب نگاه بکنیم. گام به گام کردن. این گام 1، این گام 2 هست، این گام 3 هست، این گام 4 هست و این جدول گام 5. 5 تا گام داریم که میخوایم با هم حرکت بکنیم، اجرا بکنیم، قدم به قدم بریم. ببینیم چی گفته. در گام اول گفته مدلتون، منظور از مدل چیه دیگه؟ اون مدل ساختاریه. دقت بکنید، کار تموم شده، آخر کاره. مدل ساختاری رو بدون حضور متغیر میانجی اجرا میکنیم. میگه اجرا میشه، مدل بدون حضور متغیر میانجی اجرا میشه. معناداری مسیر مستقیمش یعنی چی؟ یعنی سی. نه اونم خودش، معناداریش یعنی سیگ یا تی ولیوش گزارش میشه. دیگه میدونید جاش کجاست، تو امپلاس جاش کجاست، جدولش استیدی X و Y رو مشخص کردیم، توی اسمارت PLS جاش کجاست و چی رو برنامه بکنید، قسمت کوواریانس بیس تو لیزرل، تو ایموس، همه جاش رو میدونید. بنابراین در گام اول گفته مدل رو بدون حضور میانجی ران کنید. اصلا همین که میگه بدون حضور میانجی میگیم آهان، یعنی من باید چی ران بکنم؟ زیرو اوردر ران بکنم. من قرار این رو ران بکنم، زیرو اوردر مدل بدون حضور میانجی. بعدم برم سراغ سی. اونم نه خودش که میدونیم یه ضریبه دیگه، ضریبیه به اسم بتا، ما اسمشو گذاشتیم سی. خب بعد برم سراغ چی؟ بعد برم سراغ معناداریش. پس گام به گام با هم جلو بریم. گام 2 هم میگم که در ادامش بدونیم. گام 2 هم همین چیزی که بالا گفتیم. حالا مدل با حضور میانجی ران میشه. با حضور میانجی یعنی چی؟ یعنی همون مدل اصلی، همون مدل ساختاری اصلی که توش میانجی هم بود، ران کردیم، فرضیات هم معلوم شد کدوم رد به کدوم تایید. پس گام اول مدل بدون حضور متغیر میانجی، مدل با حضور. اگه عقلانی هم فکر بکنیم در مورد اون مسیر آب هم همینه. شما اگر میخواید بدونید که فشار آب تو لوله فرعی چقدره، اول
لوله فرعی رو قطع میکنید، فشار آب تو لوله اصلی رو میفهمید چقدره، بعد میگید آهان حالا میرم سراغ این که چقدر لوله فرعی میره، چقدر داره کم میشه. یعنی اینجوری برای خودتون حساب میکنید دیگه. کاملا در واقع عقلایی است این روش. پس من 2 تا گام رو اینجا نوشتم، گام 1، گام 2. گامای بعدی هم چیزای عجیب غریبی نیستا. قرار ما بریم C و سپرین و A و B رو گزارش بکنیم و به جدول رجوع بکنیم. این جدول در واقع جدول توسعه داده شده بارون و کنیه. دیدید که تو مقاله اونا جدولی نبود، تو مقاله اونا 4 تا حالت بود. اگه نگاه بکنید اینجا 7 تا حالته. اونا جدولی نکشیدن، من اینجا به صورت معنادار در واقع جدول رو کشیدم، منبع رو هم گذاشتم اینجا و بچه ها میتونن مشاهدهش بکنن. خب عزیزانم، من اومدم سراغ مثال اولیه که تو کلاس زدیم، نه اون مثال اصلی که در واقع بر مبناش مقاله رو نوشتم، چون فیلم رو داریم به صورت عمومی میزنیم. مثال کلیشه‌ایمون رو اینجا گذاشتم. شما شاهد 3 تا متغیر برونزای ارزش درک شده، اعتماد، رضایتی. این متغیر وابستمون تبلیغات شفاهی و من اومدم میانجیمون رو عمدن قرمز کردم. میخوام بچه ها قشنگ تشخیص بدن. نگاه بکنید، همون شکل اولیه رو به خاطر بیارید که توی آموزش گفتم. الان وفاداری میتواند براش تحلیل میانجی انجام بشه. اگه حتی یه دونه از این فلشان نبود، ما دیگه تحلیل میانجی نداشتیم. وفاداری تحلیل میانجی نبود. گفتیم باید برای تمام در حقیقت متغیرهای مستقل ما، برای هر 3 تاش باید هم مسیر مستقیم هم غیر مستقیم باشه. من برش میگردونم و خودمون هم نباید اینا رو بکشیم، باید از دل ادبیات بیرون اومده باشه. پس اون نکته ها رو با دقت حواسمون باشه. ببینید من اگر این رو در واقع بیام پاک بکنم، اینم پاک بکنم، نکن این یه دونه مثلثه، دقیقاً این متغیر مستقل، این وابسته، این میانجی. برمیگردم، این دومین تحلیل میانجیمونه، رضایت مستقل، وابسته و این چی؟ میانجی. پس ببین یه مثلث دیگه اینجاست و اینم سومیش، باز اعتماد اینجا مستقل، تبلیغات شفاهی وابسته، وفاداری میانجی. پس الان وفاداری برای 3 تا مثلثه. شما فقط تو ذهنتون باید این مثلث ها رو درست تشخیص بدید. تو اون مثال کلاسمون میانجیمون که نگرش اونجا 6 تا در واقع ما میانجی خواهیم داشت. یعنی نگرش تو 6 تا مثلث باید تحلیل میانجی بشه، یعنی 6 بار باید تحلیل میانجی بشه به تعداد مثلث هایی که گفتم در نکته ها. خب ما میخواییم الان طبق الگو شروع بکنیم. چی کار باید بکنیم؟ اول باید مدل رو بدون حضور میانجی ران بکنیم. یعنی چی؟ یعنی من باید بیام این وفاداری رو حذف بکنم و مدل رو که بهش میگن زیرو اوردر اون رو ران بکنم. میام رو وفاداری حذف میکنم. حالا یه نفر میگه اگر ایموس بود چی؟ فرق نمیکنه، حذفش میکردم. اگه ام پلاس بود چی؟ فرق نمیکنه. پس کسی که حفظ میکنه میگه من ام پلاس رو نگفتید، ایموس رو نگفتید، اونجا چجوریه؟ فرقی نمیکنه. وقتی شما این رو ران میکنی، این رو نمیتونید اون وقت ران بکنید. این چیزی که حذف کردیم رو اون وقت نمیتونیم ران بکنیم. چرا نمیتونیم ران بکنیم؟ پس ماجرا اینه که دوستان فقط باید حواسشون باشه که مفاهیم رو درست و عمیق دریافت بکنن. من الان اینا حذف میکنم، وفاداری حذف میشه. به این مدل میگن زیرو اوردر مدل. فقط باید مثلثات تو ذهنمون باشه. یعنی برای این یک مثلث بود، برای بعدی همینطور، برای بعدی هم همینطور. چی کار میکنم؟ اینو ران میکنم. چه رانی؟ باز حفظ نباید بکنیم. طبق الگوریتم گفتیم رانی که معناداری ها رو باید داشته باشیم.
خب چون کوواریانس بیسه، ایموس، لیزرل، اینا همه بچه ها میدونن کجا باید برن سراغ تی ولیو و سیک. من کلکیولیت رو میزنم و PLS در واقع کوواریانس بیس فوق‌العاده است، اجرا میکنیم، ران میشه. اسم اینا چیه؟ اینا این عددهایی که روی اینا هستش. C مال یه مثلث، دوباره C مال مثلث دوم و دوباره C. بعضی میگه اینا که بتا بود. گفتیم میذاریم روی حالت استاندارد. وقتی میذاریم روی حالت استاندارد به اینا میگن بتا، ولی تو تحلیل میانجی تو زیرو مدل اسم اینا C هستش. C مسیرهای مستقیم رو بهش میگن C. من همین شکل رو باید کپی کنم ببرم. البته خودش رو فقط نمیخوام، معناداریاش رو هم میخوام. یادتون که نرفته معناداریاش رو میرفتیم از در واقع پس کافیشن و میرفتیم تو حالت تو جدول اول آن استاندارد. اینجا برای ما معناداری هاشون تی ولیو و پی ولیو اونها گزارش شده و ما راحت میتونیم ببینیم. پس من چی رو باید ببرم اونجا؟ شکل رو و جدول رو. همین کار رو میکنم. برگشتم اینجا از الگوریتممون مدل رو بدون حضور میانجی اجرا کردیم و میخوایم معناداریاشون رو گزارش بکنیم. میام پایین. اسم این چیه؟ یعنی خواستیم زیرنویس بنویسیم، مینویسیم مدل در سطح 0، یا بهتره بنویسیم مدل ساختاری در سطح 0. یکی بیاد بگه آقا اصلاحش و اینجور چیزا، یعنی درس رو گوش نداده. دارم میگم تحلیل میانجی آخر کاره، یعنی دیگه مدل اندازه‌گیری، اصلاحاتش، اجرا نمیدونم روایا، پایایا، همه اینا تموم شده، فرضی همه تموم شده. ما فقط به این ناحیه اومدیم و نیاز داریم. این بخش ساختاریش، رابطه علیه بین متغیرهای مکنون و اونم تازه این ضرائب اسمشون سیه. این سیه برای یک تحلیل میانجی، این سیه برای تحلیل دوم میانجی، این سیه برای تحلیل سوم. ما اینجا 3 تا تحلیل میانجی داریم چون 3 تا مثلث داریم. متغیر میانجی رو من حذف کردم، اسم اینا پس سیه. سی خودشون مهمن؟ نه، معناداریاشون مهمه. یعنی من باید بیام سراغ اینجا. این همون سیه برای مسیر چی؟ یا بهتره بگم مثلث بگم که راحت تر باشه، برای مثلث اول. این سیه برای مثلث دوم. این سیه برای مثلث سوم. من اینجوری میگم، کسی جایی گفت بدونید که در واقع توی دورهای ما بوده، کلاسای ما بوده و میدونن چجوری باید اصولی برن. فرقی هم نداره از روی آزمون در واقع تی ولیو بخوای گزارش بکنی یا پی ولیو. گفتیم اینا دو روی یک سکن اما با خوانش های متفاوت، جفتشون یه مفهوم رو دارن میگن. با این بخشش کاری نداریم. خب می نویسم مثلا این گوشه، هر کدوم که راحت تر هستید. دلتون خواست با پی ولیو یا سیگ شروع بکنید به کار کردن، هزاران بار اینا رو تو کلاس گفتیم. دوست داشتید با تی ولیو بعد خارج از بازی منفی 1.96 و منفی 1.96 و مثبت 1.96، اینم که کمتر از 500. به هر حال فرقی نداره. چیزی که من اینجا می نویسم اینه، از در واقع چیزی که تو جدول می نویسم میگم آقا اینی میبینید اینجا سیگش که دارید مشاهده میکنید شده 981,000 و چون کمتر از 500 در واقع نیست دیگه، کمتر از 500 نیست، چی شده؟ این سی غیر معنا داره. اینو دیگه همه شما میدونید. از رو تی ولیوش هم نگاه میکردم به همین صورت. بعدی، سی بعدی یعنی تأثیر اعتماد بر تبلیغات شفاهی. داریم نگاه میکنیم به احتمال 99%. این یکی چی؟ معنا داره. این یکی مسیر، این یکی سی معنا داره. چرا؟ خب
یا از رو سیگ یا از رو تی ولیوش، چون سیگش کمتر از 500 یا تی ولیوش خارج از بازه منفی 1.96 و 1.96 به احتمال 99% هم معنا داره، چون کمتر از 100 هم هست دیگه. اینا رو هزاران بار تو کلاس یاد گرفتیم، تو کلاس SPSS SEM و بچه های ما بهترینن تو دنیا. و مورد آخرم در واقع به همین صورت سیگ کمتر از 500 کمتر از 100 هم هست به احتمال 99%، اینم معنا داره. پس من بخش اول الگوریتم رو انجام دادم. اولین بخش الگوریتم چی میگه؟ میگه مدل رو بدون حضور متغیر میانجی اجراش کن، معناداری خود سی هم تازه نمیخواد، معناداری مسیر مستقیم رو گزارش کن. خب منم گزارش کردم. اینا معنا داره. اگه فقط یه مثلث بود این میگفتیم غیر معنا داره دیگه. این اولی. مثلث دوم معنا داره. مثلث سوم مسیر مستقیم بدون حضور میانجیش معنا داره. بچه‌ها تا مثلث ها رو تو ذهنتون تصور نکنید، فقط هی سوال براتون پیش میاد. باید مثلث رو تصور بکنی که میانجیشو برداشتی، حالا این بخش مونده. میرم سراغ بخش دوم الگوریتممون. میگه حالا مدل رو با حضور میانجی اجرا کن و بیا معناداری هم مسیر مستقیم که این دفعه اسمش میشه چی؟ سپرین، و هم غیر مستقیم که اسمش A ضرب در B'ه. پس حفظ نکنیم سپرین و A ضرب در B. بریم ببینیم چه ماجراییه. میرم پایین. بریم اول اجرا کنیم، بیاریم شکل رو. گشتم اینجا یه کنترل زد زدم که وفاداری برگرده. این دفعه وفاداری میانجی ماست. اینجا من بنویسم که وفاداری، دارم میگم مثال مقالمون رو به عنوان تکلیف انجام بدید. اونجا نگرش 6 تا مثلث ایجاد کرده، یا یه نفر اصلا ممکنه تو مدلش 2 تا میانجی داشته باشه ولی تعداد تحلیلش کمتر باشه، 2 تا تحلیل داشته باشه. ما اینجا 3 تا تحلیل داریم. پس نوشتم وفاداری متغیر میانجی، اونه با رنگم مشخص. باز اجراش میکنیم، ران بیسیک اجرا میشه. داریم میبینیم از تصویر و از جدول چی؟ پس کوفیشنت اولین جدول آن استاندارد به ما چی رو میده؟ معناداری ها رو میده. من گزارش میکنم جدول رو و شکل رو میبرم توی کار. عزیزانم مدل رو آوردم، دارید میبینید در واقع مدل اصلیه، یا می‌نویسیم مدل ساختاری با حضور متغیر میانجی. ممکنه سوال بکنید آیا ما باید این شکل‌ها رو توی فصل 4 بیاریم؟ بله. آیا در مقاله باید بیاریم؟ خیر. دیگه تو مقاله یک بار شکل آوردید دیگه. اینا در واقع کارهای چک نویسیه برای اینکه نتیجه نهایی رو بنویسیم. ما باید حاصل این کارها رو بنویسیم، مثل همون کاری که برای تعدیلگر ما در واقع با روش اینتراکشن یا غیره انجام دادیم. میام اینجا، خواهش میکنم چشم درست ببینه. یعنی قشنگ نامگذاری اول رو کردیم که اینجا چشممون درست ببینه. یعنی چی درست ببینه؟ یعنی نگاه بکن. منظورم از نامگذاری درست چیه؟ یعنی الان دیگه میانجی حضور داره. اسم بخوایم بذاریم به سرعت باید بگیم این چیه؟ سپرینه، ارزش درک شده به تبلیغات شفاهی. این A و این B واسه مثلث اول. دوباره اینجا مسیر مستقیم C تبدیل شده به سپرین. این A از اعتماد به وفاداری تو مثلث دوم، Bش با B قبلی یکسانه، روی هم افتاده. و بعدی دوباره مسیر مستقیم از C شده سپرین. این چیه؟ این A رضایت به وفاداری.
و از وفاداری هم به تبلیغات شفاهی بی دوره بیش افتاده رو بقیه، بی همشون یکسان شده. باید سریع اینجوری نامگذاری بکنید. مثلث‌ها رو ببینید، اونایی که حفظ میکنن. من یه کار دیگه چون دارم از جونم مایه میذارم، یه کار دیگه میکنم که دقت بیشتر بکنید. نگاه بکنید تو این شکلا نگاه بکنید. من 3 تا مثلث رو با رنگ جدا کردم. ببین قشنگ. این چیه؟ این سپرینه، مسیر مستقیمی که به اندازه چی؟ به اندازه A ضرب در B ازش کم شده. این A شماست و این چیه؟ B. این عدد چیه؟ B. بعدی نگاه بکنید تو مثلث دوم با رنگ خاکستری نگاه بکنید. این چیه؟ این سپرینه. یه زمانی C بوده ولی حالا که میانجی اومده سپرینه. این چیه؟ این A. ولی B نگاه کنید، B همون 408 که بالاه، B یکسانه. من 3 تا شکل کشیدم برای تشخیص مثلث ها. این 3 تا شکل واقعی نیستن. شما باید تا نگاه به این شکل میکنید خودتون نامگذاری رو انجام بدید. ولی به خاطر کسایی که دقت نمیکنن باز من دارم با رنگ هم نشون میدم. اگر حواسشون باشه نگاه بکنه. سپرین A B، بعدی سپرین A B و بعدی مثلث بعدی این سپرین هست. یه زمانی C بوده، حالا به اندازه A ضرب در B. Aش کدومه؟ این A، ولی Bش دقیقاً همون هستش. پس ببینید با رنگ هم نمایش دادیم. بارها دقت کنن، تماشا کنن تا حواسشون باشه. برای روش دوم هم بعد این مثلث ها رو تشخیص بدن. اساساً کار میانجی همینه. خب حالا که دیدیم بر اساس رنگ ها به چه صورت هستش، میام بالا دیگه. اینجا قشنگ میتونم تشخیص بدم، یعنی روی جدول هم میتونم مقادیر رو بذارم. یادمون نره ما تو جدول مثل دفعه قبل با این 2 تا ستون کار داریم، نه چیز دیگه. با ستون تی ولیو و سیگ یا پی ولیو، با این 2 تا ستون کار داریم. معناداریشون یعنی خود این ضرائب که اسم اصلیشون ضریب مسیر یا بتا مهم نیست. تو تحلیل میانجی میشه A، میشه B، میشه سپرین. خب حالا دقیقاً تو جدول همین ناما رو میگذاریم. ارزش درک شده به تبلیغات. ارزش درک شده به تبلیغات اسمش چیه؟ سپرین. اینجا گذاشتیم دیگه، اینجا هم میذاریم. ارزش درک شده به وفاداری. ارزش درک شده به وفاداری اسمش چیه؟ A. اعتماد به تبلیغات شفاهی. نکن اعتماد به تبلیغات شفاهی اسمش چیه؟ سپرین. منتها برای مثلث دوم. اعتماد به وفاداری اسمش چیه؟ A. منتها برای مثلث چی؟ دوم. این برای مثلث اول، این برای مثلث دوم. و بعدی رضایت به، در واقع رضایت به تبلیغات شفاهی دارید میبینی اسمش چیه؟ سپرین. همین نامایی که اینجا هست رو دارم جلو جدولا میذارم. رضایت به وفاداری اسمش چیه؟ اسمش هست A. منتها این برای مثلث چی؟ سوم هستش. و بی همشون یکسانه. بی همشون حالا اینجا یکسانه. دقت داشته باشید. ممکنه وقتی شما دارید اسم این متغیرها رو می نویسید توی یه مدلی جا به جا بشن. مهم نیست. شما از روی شکل نگاه میکنید قشنگ نامگذاری سپرین چیه، A چیه، B چیه. مگه فرق میکنه این سطر اول باشه یا دوم؟ تو نامش رو درست میگذاری. B هم که در واقع برای هر 3 مثلث چی شده؟ یا هر 3 تا تحلیل یکسان. من میگم مثلث برای سادگی کار. خب چرا اومدم سراغ این جدول؟ گفتیم توی الگوریتم اگر دقت بکنید ما با معناداری این مسیرها کار داریم، نه با خود ضرایبشون.
با معناداریشون. کلا روش باروننکنی اینجوریه، با معناداری ضرایب شما کار داری. نگاه میکنیم میبینیم که اوکی همه چی آورده شده، یعنی ما سی رو معناداریاشو داریم، یک برای مثلث اول رد شده، دومی و سومی تایید شده. برای مثلث های بعدی سپرین و A و در نهایت B وجود داره. یعنی چی؟ یعنی قسمت سوم کار رو ما داریم. اینها اکنون معناداری C، سپرین، A و B را در یک سطر بنویسید. یعنی کار عجیب غریبی نباید بکنیم، واسه هر مثلث تو یه سطر قراره بنویسیم. و اتفاقا این قسمته که قراره بیاد توی مقاله. توی فصل 4 همش میاد، ولی تو مقاله این قسمته که میاد. و بعدم در نهایت حالتهای ایجاد شده در حقیقت یه گزاره است. این گام 4 یه گزاره است، میگه حالتها رو که نوشتید اینجا قطعا این حالتهای ایجاد شده یکی از این 7 دسته است، یکی از حالتهای 7 دسته است. من تمام 7 حالت رو نوشتم، خارج از این 7 دسته نیست. بریم ببینیم چی کار میتونیم بکنیم. پس یک جدول آماده باید بکنیم، معناداریای اینا رو بنویسیم. چشم، میریم جدول میکشیم و معناداریای اینا رو گزارش میکنیم یکی یکی. میام اینجا یه جدول ترسیم میکنم. عزیزان من جدول رو ترسیم کردم، همچین جدولی رو باید ترسیم بکنیم. ما چند تا تحلیل میانجی داریم؟ یک دونه متغیر میانجیه ولی 3 تا تحلیله. تحلیل میانجی اول، تحلیل میانجی دوم، تحلیل میانجی سوم. توی تحقیقی گفتم مثلا توی کلاس 6 تا از این سطرها هست. یه نفر ممکنه به جای یک متغیر میانجی 2 تا داشته باشه. خب 2 تا از این جدولا داره و هر حال به تعداد هر متغیر میانجی باید یه دونه از این جدولا باشه و به تعداد هر کدوم از اون مثلث ها هم یک تحلیل میانجی وجود داره. خب من همچین جدولی رو آماده کردم. چرا؟ چون در گام آخر گفتیم یکی از این گزاره ها میشه. از کدوم گزاره ها میرم بالا؟ این جدولی که سالها با زحمت اینجا آمادش کردیم، یعنی گام 5 رو من کپی میکنم از اینجا ور میدارم میارم اینجا که بتونم تحلیلم رو انجام بدم. قرارش میدم اینجا، بفرمایید، که بتونم مقایسه رو سریع انجام بدم. توی مقاله هم در واقع الگوریتم رو میتونیم بیاریم. این الگوریتم رو میارین، من پرمیشنش رو امضا میکنم. خیلی بچه‌هایی که قبلا هم داشتن در واقع ازشون پرمیشن برای ژورنال خواسته بودن. میام پایین شروع میکنم. خب من فعلا اصلا با این کاری ندارم، با این جدول اصلا کاری ندارم. اول باید ببینم مال خودم چه نتایجی به دست اومده. شروع میکنم. تو تحلیل اولم یکی سیا رو میخونم. سی اول برای مثلث اول غیر معنادار، واسه مثلث دوم معنادار، واسه مثلث سوم. پس اینا همه سیا بودن. غیر معنادار می نویسم. ما این رو نوشتیم. بریم سراغ سپرین ما چه اتفاقی افتاده براش؟ تو 3 تا مثلث میرم بالا اینجا. سپرین اولیه، جدول اولیه تا نگاش بکنم می‌نویسم اصلا جلوشون می‌نویسم همه رو غیر معنادار. سپرین بعدی نگاه بکنید چیه؟ معنادار شده. به احتمال چند درصد؟ 95%، ولی معنادار شده. از 500 کمتره ولی از 100 کمتر نیست. و سپرین آخری هم باز چی شده؟ غیر معنادار. همینا رو میرم مینویسم. غیر معنادار، غیر معنادار. بریم بنویسیم. همین رو کپی میکنم، نوشتم برای 3 تا مثلث دقیقاً بر اساس تحلیل. حالا باید برم معناداری A ها رو بنویسم. مشخص کردیم دیگه بالا، همه چی مشخصه. میرم سراغ A اول.
ای اول چیه؟ دارید میبینید اینجا ای اول معنا داره به احتمال چقدر؟ 99. چه از رو تی ولیو نگاه کنید چه از رو سیک. ای دومی رو نگاه میکنیم، ما داریم حرفه‌ای انجام میدیم. ای دومی نگاه میکنیم و باز معنا داره. ای سومی اینهاش باز هم معنا داره. پس هر سه تا ای معنادار شده. خب بریم بنویسیم. میریم توی جدولمون، چیزی که قراره تو مقاله بیاد، هر سه تا ای ما هم این معنا داره، هم این معنا داره و هم این معنا داره. مونده چی؟ مونده بی. بی هم که تو همشون مشترک بود. نگاه میکنیم، اگه مشترک هم نبود باید جدا جدا می نوشتید، ولی اینجا مشترکه چون یه دونه میانجی داشتیم. نگاه میکنیم بی واسه سه تا چیه؟ نگاه کنیم چون سه تاشون بیشون یکسانه، همشون هم بر اساس این چه بر اساس این معنا داره. پس من برای هر سه مثلث چون بیشون یکسانه می نویسم این معنا داره، این معنا داره، این معنا داره. تا اینجا چی کار کردم؟ تا اینجا که این جدول رو کامل کردم، این گام سوم کارمون بودش. در گام سوم چی گفتیم؟ گفتیم معناداری هر کدوم از اینا رو تو یه سطر بنویس واسه تحلیل. این تحلیل اوله، مثلث اول، این تحلیل مثلث دوم، این تحلیل مثلث سوم. گفتیم همه اینا رو در یک سطر بنویس. گام چهارم گام نیست، فقط میخواد ما رو ارجاع بده به جدول. میگه اکنون هر یک از این سطرها قطعاً یکی از حالتهای جدول است، یکی از اون حالتهای هفتگانه. خب جدول رو میذارم جلو، نگاه میکنم. توی مقاله هم جدول دارید میبینید، میتونید ترسیمش بکنید. منبع زیرش هم توضیح دادم که اصلا C چیه. C direct effect یا effect in zero order مدل. سپرین همون Cیه که با حضور میانجی direct effect. A ضرب در B هم indirect effect. البته A و B باید جداگونه تو این روش نوشته بشن. میام اینجا میبینم که اول نوشته غیر معنادار. خب نگاه میکنم حالت هم کدومش غیر معنا داره و دسته دسته باید سطر به سطر تفسیر کنم. یعنی قیاسم در گام آخر که نتیجه رو میخوام بنویسم اینه. میام اینجا، پس دوتای دیگر اصلا نمیبینم، فقط و فقط اول چشمم به اینه، باید تک به تک تفسیر کنم. اول میام سراغی، نگاه میکنم ببینم کدوم حالت جدوله غیر معنادار. غیر معنادار پس حتما یکی از این سه تاست، چون سیش غیر معنادار. گفته سپرینش هم غیر معناداره. سپرین هم غیر معنادار. خب هر در واقع سه تا دسته طبیعیه، وقتی اولیش غیر معنادار باشه دومیش هم غیر معناداره. پس باز همچنان یکی از سه دسته بعدی هستش. میام جلو A معنا داره، مال ما معنا داره. نگاه میکنم A ما معنا داره کدوم از ایناست؟ یکی از این دو حالت که Aشون نگاه بکنید معنا داره. دیگه حالت سوم، حالت دسته هفتم نیست. غیر معنادار. تا اینجا دو تا سطر داریم که دقیقاً مشابه ما هم. فقط بیه که تعیین میکنه. معنادار غیر معنادار مال ما چیه؟ معنا داره. پس اینجا میفهمیم ما در دسته چی قرار گرفتیم؟ پنجم قرار گرفتیم. چیمون؟ مثلث اولمون. مثلث اول ما دسته پنجم جدول من هست. چی باید بنویسم؟ میانجی نیست. تو تحلیل میانجی هدف چی بود؟ این که بفهمیم میانجی است یا میانجی نیست.
میانجی نیست که نیست دیگه، خیلی ها همین واقعا بنویسیم میانجی نیست کفایت میکنه. ما حتی کامل ترش کردیم، ادامه هم دادیم، میانجی نیست. اما چون این دوتا معنادار شدند، حالا بچه‌هایی که به فرمول علاقه دارن میتونن برن سراغ اینا، این دوتا از کجا معنادار شدن؟ منبع آبی که وجود نداشته، منبع تأثیری که وجود نداشته، از جاهای غیر مستقیم تأثیر رو گرفتن. حالا لازم نیست وارد این بخش ها بشیم، شما حالت جدول رو بنویسید کفایت میکنه. بنابراین اینجا می نویسید میانجی در واقع نیست، ولی چی؟ ولی تأثیر غیر مستقیم وجود دارد. و همین سادگی. میریم حالت بعدی. حالت بعدی، من اینم بزرگ بکنم. حالت بعدی میام چیکار میکنم؟ میگم آقا فقط دیگه چشم من باید بیاید و این قسمت رو ببینه، یعنی تحلیل میانجی دوم رو ببینه. خب نگاه بکنیم دیگه، عادت کردیم دیگه، درست میتونیم. اولیش معنا داره، از همینجا میفهمیم آهان یکی از این یا اینه یا اینه یا اینه یا اینه، چون گفته سی معنا داره. حالا میگه سپرین هم معنا داره. سپرین هم معنا دار، پس یا اینه یا اینه یا این حالته، دیگه غیر معنادار نداریم. دارم یکی ببینم کدوم دسته به من میخوره. میرم جلوتر میبینم ای هم معنا داره، بعد تازه بی هم معنا داره. کدوم از اینا همش معنا داره؟ دسته اول. نگاه بکنید، دسته اول این اتفاق براش افتاده، یعنی طبق الگوی ما نوشته شده این معنا داره، معنا داره، معنا داره، معنا داره. چی جلوش نوشته شده؟ میانجی است. بله، می نویسم میانجیه، میانجی است. اما همه اثر رو منتقل نمیکنه، بخشی از اثر رو داره منتقل میکنه. میانجی جزئی به این گفته میشه. کسایی که علاقه دارن میتونن برن عددا رو نگاه کنن. چرا جزئیشو منتقل میکنه؟ چون نگاه بکنید، در حالت اول که هنوز میانجی وجود نداشت انقدر تأثیر بزرگ بود که معنادار بود. بعدن که اون لوله فرعی رو کشیدیم بازم همچنان مسیر مستقیم انقدر فشار آب زیاده که باز هنوز معنا داره، یعنی انقدر عدد بزرگه هنوز معنا داره. هی با اون مثال لوله کشی و فشار آب در نظر بگیر. خب این یعنی چی؟ این یعنی همه اثر رو نداده به آی و بی، بخشی از اثر رو داده. باز دارم میگم این برای بچه‌ای که دوست دارن عمیق‌تر بشن. وقتی همش معنا داره یعنی یه بخشی اثر توی مسیر مستقیم مونده، یه بخشی از اثر تو مسیر غیر مستقیم رفته. به خاطر همین میگن میانجی است، اما میانجی چی؟ جزئیه. و در نهایت میریم سراغ تحلیل سوم. معنادار با یه رنگ دیگه بذارید مشخص کنم که بهتر معلوم بشه. نگاه بکنید، سی معنا داره. پس میگیم باز یا دسته یک یا دسته دو یا دسته سه یا دسته چهاره. چرا؟ چون هر سه تا دسته چهار سیاشون نوشته معنا داره، ولی دومی غیر معنا داره. اگه نگاه بکنیم فقط تو این دسته ها اینه که دومی غیر معنا داره، بقیهش هم دیگه طبیعتاً بعد مثل ما در اومده باشه، معنا دار معنا دار. یعنی دسته دوم دارید میبینید حالتیه که برای مثلث سوم ما در حقیقت در نظر گرفته شده. من زیر این خط میکشم و هم ریخته نباشه مشخص بشه. خب جلو چی نوشته شده؟ نوشته شده میانجی چی؟ کامل. میانجی است. پس از چه نوعی؟ از نوع میانجی کامل. چه خوب شد همه حالتهایی که میخواستیم، هم میانجی کامل، هم میانجی جزئی، هم میانجی نیست رو داریم میبینیم. خب ما الان کارمون رو انجام دادیم. مگه تحلیل میانجی دنبال چی بوده؟
تحلیل میانجی این بوده که بگه آیا متغیر مربوطه برای دو متغیر مستقل و وابسته آیا میانجی است یا میانجی نیست. مرحله بعدی، آیا این میانجیگری اگر است جزئیه، یعنی بخشی از تأثیر رو داره منتقل میکنه، یا نه کامل تمام اثر رو داره منتقل میکنه. حالا باز اونایی که دوست دارن بدونن ماجرا چی شده، تو حالت سوم نگاه بکنید. تو حالت سوم این اتفاق افتاده. اگه دوست دارید عمیق‌تر بشید، اگر نه که همین قدم کفایت میکنه، چون باید نتیجه رو بنویسید. ولی چقدر خوبه یه نفر بتونه خودش این حالت‌ها رو بنویسه. ببینید اتفاقی که افتاده این بوده. اگه اینو در نظر بگیریم x، اینو در نظر بگیریم در حقیقت y و این c ما بوده، خود c انقدر بزرگ بوده که معنا داره. دارم برای حالت سوم رو میگم. معنا داره، یعنی از نظر عددی انقدر بزرگه که سیگ و تی ولیوشو نگاه میکنیم معنا داره. ولی وقتی که لوله فرعیه رو میکشیم، یعنی ام میاد وسط، یه دفعه میبینیم این سپرینه، نگاه کنید، سپرینه غیر معنادار شده. یعنی چی؟ یعنی انقدر کوچیک و کم شده، فشار آب در نظر بگیر، انقدر کم شده که انگار همه آب داره از مسیر فرعی میره، از ام داره عبور میکنه. یا به قول سوبل میگه یه اتوبانی رو در نظر بگیرید که مسیر اصلی ماست، از شهر X داریم میریم شهر Y، اول تمام بارش رو از اینجا میبرده، ولی حالا داره اول میره تو شهر M استراحت میکنه، بعد از این مسیر میره. یعنی دیگه مقدار سپرین خیلی کوچیکه، نزدیک صفره که غیر معنادار شده. پس چه اتفاقی افتاده؟ همش رفته تو مسیر A ضرب در B. واسه این اتفاق افتاده که اول قرص و محکم معنادار بوده، بعد انگار فداکاری کرده، همه تأثیرشو داده به مسیر غیر مستقیم، باعث شده هم A معنادار کامل باشه هم B معنادار کامل باشه. واسه همین شده میانجی است و از نوع فول در حقیقت مدییشن یا میانجی کامل، برخلاف بالایی که پارشل یا جزئی بوده. یعنی یه مقداری واسه خودش نگه داشته، همش رو نداده، انقدری داده که بالا هم کار بکنه، بالا هم معنادار باشه. یعنی یه جوری قسمت کرده، هم آب از مسیر اصلی خودش بره، هم آب از مسیر فرعی بره. این مثال آب یا مثال کامیون رو اگر بیارید تو ذهنتون قشنگ یاد میگیرید. کسایی هم که حفظ میکنن که دیگه من براشون اینو گذاشتم حاضر و آماده، فقط کافی مطابقت بدن و الان دیگه کسی نباید بگه من نمیتونم اجرا بکنم. پس با الگوریتم جذابی که بهتون گفتم، الان دیگه هر کس بخواهد تحلیل میانجی از نوع کوواریانس محور انجام بده نباید مشکلی داشته باشه. عزیزانم، همین مثال رو برای ایموس ببینید با نرم افزار ایموس. این که میگم هیچ فرقی نداره اگر حفظ نکنید. ببینید A B بدون حضور میانجی اسم این سیه، با حضور میانجی اسم این سپرین هستش و داریم اینجا مشاهده میکنیم. اینا رو که تو درس دیدیم و شکلاشو توی سایت هم دیدیم. همون مدله. گفتم بر اساس الگویی که برای شما الان آوردم، ابتدا مدل رو با بدون حضور میانجی رام میکنیم، یعنی مدل در سطح صفر. نگاه کنید تو ایموس میانجی رو حذف کردم، پس ایموس M پلاس EQS لیزرل نداره، من اومدم حذفش کردم. مدل رو در سطح صفر دقیقا نوشتم، مدل در سطح صفر، مدل ساختاری در سطح صفر. حالا تو ایموس چون فصل 4 بوده، هم حالت غیر استاندارد رو گزارش کردیم، هم حالت استاندارد و اسم اینا در واقع چی؟ اسم اینا سی هستش، سی اولی مثلث، سی دومی، سی سومی. بعدن مدل با حضور میانجی اجرا شده. خب رفتیم میانجی رو آوردیم، اینها میانجی اضافه شده و ران شده. دارید میبینید که شکلاش آورده شده. داخل ام پلاس هم بچه ها من الان اومدم
دیگه نمیخوایم توضیح بدیم خطوط رو چی بنویسید، خودتون استاد هستید. فقط باید حواسمون باشه ما میخوایم این مدل رو رام بکنیم، یعنی فقط زیرو اوردر بدون حضور میانجی، یعنی گام به گام جلو میریم. پس نیازی به متغیر لویالیتی نداریم، یعنی این قسمت نباید باشه. بعضی میگن ما نمیتونیم، حواسشون نیست دیگه. مثلا لویالیتی رو هم میارن تو، این باید بره چی؟ بیرون. از طرفی این بالا هم باید حواسمون باشه تو سوالات که نباشه، یعنی سوالات ما از Q1 هست تا Q من با حروف کوچیک بنویسم، از Q1 تا Q16 که مال پی ولیو، تراست و رضایت، و Q17 تا Q22 که مال لویالیتی نباید باشه. تو یوز وریبل فقط باید اونایی که وجود دارن اونا رو باید لحاظ بکنیم. بنابراین می نویسم از Q1 تا Q16 و از Q17 23 تا Q28 ما قراره اینا رو اضافه بکنیم. سمیکالن هم آخرش میذارم، یعنی همونایی که استفاده میکنیم. خب اینا مربوط به اون مدل اندازه‌گیریه، ولی بخش ساختاریش رو نگاه بکنید. چی نوشتم؟ نوشتم شکل زیرو اوردر مدل رو نوشتم این برای این تأثیر میگذاره. وقتی یه نفر مدل اصلیش رو رام میکنه دیگه اینو نمیتونه رام بکنه. قطعا میتونه رام بکنه. سیو میکنه و اجراش میکنه. خب ران شده. کجا رو باید برم بخونم؟ معلومه نتیجه فرضیات، اونم تو قسمت چی؟ STD Y و X، قسمت زیرو اوردر اینجاست. کجا؟ این قسمت که ببینید این تیترشه، STD Y و X، و میایم اینجا. خب داریم میبینیم پی ولیو رو این تاثیر گذاشته. نکن نتیجهش با PLS یکسان شده. ببینید رد شده، یعنی سیه. اسم این سیه. این سی غیر معنا داره. سی مثلث دوم معنا داره، سی مثلث سوم معنا داره. وقتی اینو اجرا کردیم حالا میریم مدل اصلی رو اجرا میکنیم. از نظر شکلی هم خب میدونید این شکلشه دیگه، دیدیم شکلشه. دقیقاً مثل PLS، مثل EQS، مثل لیزرل، مثل ایموس. حفظ نکرده باشیم همشون مثل هم هستن. از اینجا خارج میشم. مدل اصلی، یعنی برمیگردونیم به مدل اصلی. میبندم این رو. مدل اصلی چی بود؟ خب مدل اصلی دیگه سوالات همه بودند، یعنی تا سوال Q28 و خدمت شما عرض بکنم که لویالیتی اضافه میشه به عنوان متغیر میانجی. بفرمایید اضافه میشه که داره اندازه گیری میشه به وسیله چی؟ به وسیله Q17 تا Q چی؟ 22 سمیکالن. اینجا هم یه خط معادله دیگه باید نوشته بشه. چه معادله هایی؟ الان اینا که دارن مستقیم روی این اثر میذارن دیگه اسمشون سی نخواهد بود، سپرینه. حالا در واقع A و B هم باید اینجوری بنویسیم. چجوری باید بنویسیم؟ اینجا یه گزینه دیگه لویالیتی هم اضافه میشه. میام اینجا اضافه میشه. بلدید، فقط من دارم نشون میدم. دستور کپی کردن و اینا نیاز نیست. کسی که بلد نباشه بلد نیست. حالا 50 تا دستورم بیاریم چه فایده ای داره همینا رو بخواد عیناً انجام بده؟ دستور آن هست. آن روی لویالیتی چیا تاثیر میذاره؟ این سه تا تاثیر میذاره. یعنی همون مدل با حضور میانجی رو ران میکنیم. سمیکالن. دیگه انقدر انجام دادید استادید خودتون. اینو چی کار میکنم؟ سیو میکنم، میگم
سیو از با چه اسمی؟ این با اسم مدل با حضور میانجی، یا می نویسم مدییتور که حالا با مدل اصلی قاطی نشه. مدییتور انالیسیس می نویسم، سیو میکنم و ران. به همین سادگی. نتایج از کجا؟ STD وای و X دیگه توضیح ندیم، میریم قسمت ساختاریش رو نگاه میکنیم. باز دارم میگم این آخر کاره ها، بعد از همه اون کارهایی که کردیم و دیگه الان حسابی وارد شدید و شکلم که خب میریم نگاه میکنیم دیگه. الان نگاه بکنید متغیر میانجی ما حضور داره، پس دارید مثلث ها رو میبینید. این دیگه این مثلثه، اینی که اینجاست اسمش چیه؟ سپرینه. این چیه؟ اسمش ایه. این چیه؟ بیه. اوکی. خب ویدیو رو دیدیم. امیدوارم که با الگوریتمی که داخلش دیدیم چقدر مرحله به مرحله دقیق ساده برای ما اومد و تحلیل میانجی رو بازگو کرد، همه تونسته باشن یاد بگیرن. من مطمئنم که علاوه بر این مثال اگر مثالهای دیگری هم اضافه بکنید و با این الگوریتم برید، قطع به یقین تحلیل میانجی رو کامل میتونید انجام بدید. فقط الان ازتون میخوام که حمایت بکنید، لایک فراموش نشه، عزیزان من کامنت بگذارید، شیر بکنید. بعضی هنوز سابسکرایب نکردن، سابسکرایب بکنید لطفاً کانال رو، برای دوستانتون به اشتراک بگذارید و به خدای بزرگ میسپارمتون.